مناجات اقبرین یلگزک. در امان باد سرزمین مملو از کوهستانم، در امان باد دوستان و دشمنانم، زیرا که دردناک است بر من چشیدن درد تمامی مخلوقات، چه برسد به انسان هم قطار جهانم. سخاوتمندی روح من است که صمیمانه در امان می طلبد آشنا و بیگانه، زیرا که دردناک است بر من تماشای سقوط ستاره از آسمان، چه برسد به انسان. گرچه خستم از طوفان‌های سهمگین، از باد و باران‌های چندین سخت و خشمگین، همه چیزی را پذیرایم با جان، اما دردناک است برای من چشمان گریان کودکان. در امان باشند دشت و باغم، در امان باشند شهر و راغم، زیرا که دردناک است بر من شنیدن وفات هر آدم بیشتر از مرگ خودم. در هر زمان سختی که میگذرد بشر، در امان باشند خانه و کاشانه‌ام، در امان دار این عالم را ای خدا، همان است از تو آرزو و تمنام.